به شعر جدیدم خوش اومدی. امروز لحن من فرق میکنه گمونم. باید فرار کنم به چیزی. نه ترس، چیزی نیست، یه خوابه فقط. بغض دیوارا رو فقط من حس میکنم. تموم ثانیه هم شده استرس خاطره های عصبی. خسته از قبل ولی خسته تر از آینده. خاطرات فشرده شده توی مغزم. از خودم دارم فرار میکنم انگار، ولی بازم عقبم. توی یه شب پاییزی دلم میخواد به خودم زنگ بزنم و بگم سایتم با تو صادق نیست. حتی چرا نمیفهمی؟ باور کن تو رو دنبال میکنه اما حمایتت نمیکنه. موندم چطور تو مسیر ترس خودم هر روز دارم قدم میزنم. اگه کاری انجام بدم ساعتها بی حرکت میشن.